خب اومدیم توی محوطه بیستون و خدمت های گراوند که توضیحات رو در مورد هر کدوم از آثار میدن و دیگه تصویرها رو من نشون میدم و که ببینیم چطوره اینجا. مجموعه میراث جهانی بیستون در واقع میشه گفت چکیده ایست از تاریخ ایران که به واسطه شرایط زیست محیطی و جغرافیایی مناسب قرارگیری در امتداد جاده ارتباطی شرق به غرب یا جاده‌ای که فلات ایران رو در گذشته به بین النهرین متصل می‌کرد که ما اونا در دوران هخامنشی تحت عنوان جاده شاهی میشناسیم و در دوران اشکانی اون را تحت عنوان جاده ابریشم و حتی در دوره اسلامی به عنوان جاده خراسان بزرگ ازش نام بردن، نشون میده که این شرایط جغرافیایی و زیست محیطی، وجود این کوه در واقع و این سراب پرآبی که در اینجا وجود داشته، همه این شرایط رو فراهم کرده که از دیرباز و از دوران پیش از تاریخ مورد استفاده قرار بگیره. ما غار شکارچیان رو در خود محدوده و در عرصه میراث جهانی بیستون داریم که بر اساس کاوش‌های باستانشناسی مکانی بوده برای شکار حیوانات توسط انسان‌های نئاندرتال. در واقع انسان‌های نئاندرتال در داخل اون غار پنهان می‌شدن، حیواناتی که می‌اومدن از این سراب و از استفاده کنن، آب بخورن و در گرد این جمع بشن، شبانه توسط اون انسان‌های نئاندرتال مورد شکار قرار می‌گرفتن. شکار را به داخل انتقال می‌دادن، در همونجا سلاخی می‌شدن و بعد اینو انتقال می‌دادن برای غارهای بالادست، همون غارهای مردودر، مرآفتاب که در یا غار خر که در قسمت بالادست قرار دارن و در محل سکونتشون از شکار اون حیواناتی که انجام داده بودن استفاده می‌کردن و به همین خاطر در اون کاوش‌های باستانشناسی بخشی از ساعد دست یک انسان نئاندرتال هم شناسایی شده و کشف شده که به خوبی نشون میده که این مکان از دوره پایین سنگی و در زمان انسان‌های نئاندرتال ازش استفاده شده. پیش درآمدی رو من میخوام توضیح بدم که قبل از اینکه مادها بیان در زاگرس، ما یک حکومت محلی به نام الیپی داشتیم در منطقه کرمانشاه، لرستان، بخشایی از همدان که ما اون رو تحت عنوان حکومت یا شاهک نشین الیپیا میشناسیم و در بخشی دیگه در شمال غربی ما اون شاهک نشین یا حکومت محلی ماناها رو داشتیم در منطقه کردستان و در آذربایجان. خب مادها وقتی وارد این مناطق میشن، زیستگاه ابتدایی اینا و در واقع در مکانی که اینا قرار میگیرن بیشتر به سمت فلات مرکزی از همدان به سمت قزوین، زنجان و حتی سمت کرج و تهران در واقع آثاری از اینا شناسایی شده. شاید مهمترین محوطه شناسایی شده تا به امروز از حضور مادها در منطقه زاگرس مرکزی گودین تپه در کنگاوره که توسط هیئت کانادایی به سرپرستی کالاریان مورد حفاری قرار گرفته. اما در این پیش درآمد رو خواستم بگم که قبل از اینکه مادها وارد این منطقه باشن، در اینجا این حکومت شاهک نشین و محلی الیپی حضور داشت. اما در بازه زمانی که صاحب قدرت میشن و تسلط پیدا میکنن بر بین النهرین و آشور رو در 612 قبل از میلاد شکست میدن، ما شاهد آثاری از اونا در محوطه میراث جهانی بیستون هستیم. به خصوص در پایین دست کتیبه آثاری از کتیبه داریوش رو در واقع میگم، در پایین دستی در جایی که محدوده حصار کشی شده و اون داربسته رو شما میبینید، یک بقایایی رو ما از آثار مادها و در واقع احتمالاً دژی رو از دوره ماد و یه نیایشگاهی رو از دوره ماد در بیستون داریم که آنچه هم که گفته میشه در خصوص دژ مادی و نیایشگاه مادی در بیستون بر اساس کاوش‌های باستانشناسی و سفالینا و مواد فرهنگی است که از این دوره به دست اومده. به لحاظ اهمیت منطقه و استفاده گروه‌های مختلف انسانی در ادوار مختلف از این منطقه جغرافیایی، داریوش هخامنشی در 520 قبل از میلاد و پس از اون نبردهای چندگانه‌ای که برای یکسانسازی امپراتوری هخامنشی داره پس از مرگ کمبوجیه و اون اختلافاتی که در بین
امپراتوری هخامنشی و اون گروه های ایالاتی یا ساتراپی که وجود داشته به وجود میاد در 19 نبرد در یک سال و خورده‌ای تمام این شورش ها رو سرکوب میکنه و یک پارچگی مجددی رو به این امپراتوری مجددا احیا میکنه که البته آنچه که ما هم میگیم بر اساس داستانی است و بر اساس کتیبه‌ای است که داریوش در دیواری این کوه بیستون و در کنار اون نقشایی که ترسیم کرده بیان می‌داره که در واقع من این شورشیان رو شکست دادم، از بین بردم و اینا قصد آشوب رو داشتن در امپراتوری هخامنشی. بریم از نزدیک نقش برجسته رو ببینیم و جزئیات بیشتری در موردش بهتون بگم. اینجا بزرگترین سنگ نوشته جهان، اولین سنگ نوشته هخامنشی و مهمترین منبع معتبر از تاریخ هخامنشیانه. بالای نقش برجسته همونجور که می‌بینید نقش اهورامزدا یا فر ایزدی یا فروهر هست. داریوش کمان به دست که 2 نفر نیزه‌دار و کماندارش پشت سرش هستن و 9 نفر اسیر جلوی داریوش که یکی هم زیر پای داریوشه که جلوتر اسامی رو کلن میگم که کیا هستن اینا. این سنگ نوشته توی 1200 سطر به 3 زبان فارسی باستان، ایلامی و بابلی نوشته شده. کلن یه رسم بوده، چون توی تخت جمشید هم اگه توجه کرده باشید میبینید به 3 زبان سنگ نوشته ها نوشته شده. خط میخی فارسی باستان هم توسط داریوش بعد از سرکوب شورش های 2-3 سال اول سلطنتش اختراع میشه و یه چیز جالب اینه که از روی همین خط میخی فارسی باستان این سنگ نوشته تونستن خط میخی رو رمزگشایی کنن و بعد از اون کلیه خطوط میخی رمزگشایی شده، خط ایلامی، بابلی و اکدی. اون زمان هم چون فقط قسمتی از امپراتوری خط میخی رو میتونستن بخونن، داریوش دستور میده طبق چیزی که توی متن سنگ نوشته است نسخه های از این متن به سراسر قلمرو فرستاده بشه. خطی هم که توی این نسخه ها استفاده شده خط آرامیه، چون خط و زبان آرامی صدها سال بوده که توی مناطق مختلف استفاده میشده، چون الفبای آسان‌تری داشته و نوشتاری روی پوست آسان‌تر بوده. متن سنگ نوشتن به این صورتی که داریوش بزرگ اول خودش رو معرفی میکنه: من داریوش، شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه پارس، شاه سرزمین ها، پسر ویشتاسپه، نوه ارشامه هخامنشی، و جد خودش رو تا هخامنشی معرفی میکنه. بعد از این سرزمین های متعلق به امپراتوری رو معرفی میکنه که 23 تا ایالت بودن. آخرم که از اهورامزدا تشکر میکنه، سپاس اهورامزدا رو میکنه که این پادشاهی رو بهش داده. خیلی اسم اهورامزدا توی این سنگ نوشته استفاده شده. بعد از این شرح وقایع 2 سال اول سلطنت رو کامل توضیح میده، 19 جنگی که انجام داده و شورش هایی که سرکوب کرده با ذکر نام شورشی ها، تاریخ و سال شورش، نام فرماندهان سپاهی که فرستاده برای سرکوب شورش، منطقه‌ای که درگیر شده باشون، تعداد کشته ها و اسیرهای این شورش کاملا توی این متن نوشته شده. بریم سراغ اسامی شورشی ها که به ترتیب شورشی که انجام شده من اسامی رو میگم و مشخص میکنم که کدوم یکی هست. اولین نفر گیومات مغ که زیر پای داریوش هست که خودش رو به جای پسر کوروش بردیا جا زده بود و ادعای شاهی کرده بود. طبق چیزی هم که توی متن این سنگ نوشته است توی ایالت ماد و توی دژ مادی که احتمال میدن همین نزدیکای بیستون بوده دستگیر و کشته میشه. نفر بعدی آشینه یا آسینه هست که توی ایلام شورش میکنه. نفر بعد نادین تبیره هست توی بابل شورش میکنه. نفر بعد مرتیه توی ایلام. نفر بعدی فرورتیش توی ماد که 3 بار با داریوش جنگ میکنه، 2 بار با فرماندهان سپاه داریوش و 1 بارم با خود داریوش که در آخر هم شکست میخوره و کشته میشه. چیشن تخمه توی پارت و هورکانیا
شورش میکنه که ویشتاس پدر داریوش سرکوبش میکنه، فراده توی مرو شورش میکنه و یزداته توی پارس شورش میکنه و ارخه هم باز توی بابل. تا اینجا نقش برجسته تکمیل شده، داریوش نقش برجسته رو کامل ساخته و تموم شده. 3 سال بعد توی منطقه سکاها باز یه شورش اتفاق میفته که اسکونکهه یا سکونخواه سکایی بوده این شورشی و نفر آخر داریوش باز میاد این نقش رو اضافه میکنه به این نقش برجسته و به همین خاطر متن ایلامی تخریب میشه و متن ایلامی رو پاک میکنه کامل و متن رو سمت چپ فارسی باستان اضافه میکنه. با این توضیحات فکر کنم متوجه شده باشید که چرا داریوش این مکان رو برای ساخت نقش برجسته انتخاب کرده. یکیش آقای گراوند توضیح دادن قرارگیری بین راه اصلی بوده بین حکمتانه و بابل. دومیش این که توی 2-3 سال اول سلطنت بیشتر شورش ها توی اون منطقه بوده، بین حکمتانه، بابل و شوش در حرکت بوده و با اون منطقه آشنایی بیشتری داشته. و سومی این که با یه نقش برجسته آشنا میشه، نقش برجسته آنوبانینی پادشاه لولوبی که توی سرپل ذهاب کرمانشاه است که 9 تا اسیرش رو به بند کشیده توی اون نقش برجسته و احتمالاً داریوش نقش برجسته رو دیده و از اون الهام گرفته و نقش برجسته 20 ستون رو درست کرده. خدمت آقای مهری هستیم. یه توضیح در مورد نحوه ساخت این کتیبه میدم که از کجا اومدن بالا و این کتیبه رو درست کردن. سلام و عرض ادب خدمت دوستان. خب در این بخش در بحث بالا اومدن شما اون قسمت رو نگاه کنید. رو صخره ما رد گوه داریم. این رد گوه علامش رو سنگ هایی که در ابعاد بزرگ این پایین افتاده کاملا مشخصه. این سنگ ها در بخش قسمت پایینی این صخره طبیعت خود کوه بوده، به این بخش پایین متصل بودن. اینا یعنی مسیر بالا اومدن تا رو قسمت پایین این درخشه راحت میکرده. در ادامه ما 2 تا مسیر داشتیم. یک مسیر مورب که بازم طبیعت خود صخره بوده، از زیر این داربسا میرفته و از اون ته صخره به قسمتی که خودشون درست کردن حالت تاقچه ملحق میشده و می اومدن رو بخشی که درست کردن از صخره حالت لبه. و یه بخشی هم شما این مسیر رو نگاه کنید، رو این صخره صاف ما رد تیشه یا همون ابزاری که یا همون گوه رو داریم که باز برای شکوندن و جدا کردن اون راپله‌ای که از این روی این صخره درست کردن و اومدن بالا استفاده شده. این نشون میده که یک راپله از صخره کندن اومدن بالا، کار رو انجام دادن. بعد اتمام کار، بعد از دوران در واقع میشه گفت 36 ساله حکومت داریوش، طبق اون دستور و وصیتی که کرده کل مسیر دستیابی به این اثر رو صاف کردن که دسترسی بهش غیر ممکن بشه و این جاودانه بمونه. طبیعتا در اون زمان دشمنان و کسایی بودن که در صدد نابودی این اثر بودن، همونطور که خودش یه نفرین نامه تنظیم کرده که کسی که در واقع در صدد نابودی این اثر باشه اهورامزدا دودمانش رو برباد میده. خب ببینید، یکی از ویژگی‌های منحصر به فردی که در یادمان معروف داریوش در بیستون وجود داره بخش قطعات الحاقی یا همون مرمتیه که از دوره هخامنشی به جا مونده. اینا در بخشایی که گره سنگ، خوردگی سنگ یا بر اثر اشتباه سنگ تراش در واقع کار خراب می شده، می رفتن اون بخش رو کامل در می آوردن، یه سنگ به شکل مورد نظر تراش می دادن و اینو با در واقع سرب میچسبوندن به سنگ بستر یا سنگ مادر. شما نگاه کنید در 2 نفر پشت سر داریوش در بخش نفر اول نیزه‌دار یه تیکش افتاده، نفر دوم قسمت بالای کمانش ریش داریوش، کمانی که در دست داریوش هستش، 2 نفر از اسرا و اون تاج نقش فره‌بهر. این قطعات الحاقی رو ما داریم. در ادامه میخوایم بریم به این سمت که پس از رفتن هخامنشیان خب ما حکومتمون واگذار میشه به اسکندر مقدونی، در واقع قدرت رو در دست میگیره در ایران. هخامنشی و داریوش سوم رو در واقع شکست میده و بعد از مدتی که در ایران حکومت میکنه با مرگ اسکندر
اختلافی بین جانشینان اسکندر به وجود میاد که در نهایت یکی از سرداران اسکندر به نام سلوکوس به قدرت میرسه و حکومت سلوکیان را در ایران تشکیل میده. خب همزمان هم میدونیم در شرق ایران در 250 قبل از میلاد اشکانیان در ایران به قدرت میرسن و تقابل بین اشکانیان و سلوکیان را در یک بازی طولانی مدت در ایران داریم. اگرچه با به قدرت رسیدن سلوکیان سالها اشکانیان خودشون را تابع سلوکیان و به اصطلاح میگفتن ما فیلهلن یا دوستدار یونانیم، بر روی سکه هایی که از شاهان اشکانی هم ضرب شده اینو به خوبی میتونیم ببینیم که مدت ها این حکومت پارتا و اشکانیان در ایران تابع قدرت سلوکیان بودن که در نهایت در زمان مهرداد اول و مهرداد دوم که قدرت رو در واقع در دست میگیرن میتونن این حکومت سلوکی رو در ایران در واقع شکست بدن و قدرت رو و اون یک پارچگی امپراتوری اشکانیان در ایران شکل بگیره. ما در سال 1337 در حال تسطیح و ایجاد جاده در مسیر همدان به کرمانشاه این تندیس در واقع و این نقش برجسته هرکول از زیر انباشت‌های خاک خودشون نشون میده، نمایان میشه. خب یک تندیسی است در واقع از هرکول به عنوان مهمترین در واقع پهلوان و پهلوان اسطوره یونانیان. خب مربوط میشه به بازی زمانی 164 قبل از میلاد که لم زده بر روی یک پوست شیر که داره یک نوشته است از به زبان یونانی که تاریخ اون را دقیقاً ذکر کرده و اون نشانه های قدرتش بر روی از گرز و کمانش که بر روی اون درخت زیتون در پشتش در واقع آویزان شده و به عنوان چون نماد قدرت سلوکیان و یونانیان بوده به هر حال به عنوان یک نمادی از فرهنگ یونانی رو در دامنه این کوه ایجاد کردن. بعد از در واقع نقش هرکول از آثار دوران اشکانیان و پارتا ما این دیوار و این نقش برجسته مهرداد دوم رو داریم که تصویر گودرز و تعدادی از ساتراپی هاست که متاسفانه به یکی شرایط آب و هوایی و فرسایش بر روی سنگ ها و از همه بدتر اقدام شیخ علی خان زنگنه در دوره صفوی میاد وقف نامه ای را بر روی اون نقش برجسته دوره اشکانی ایجاد میکنه و باعث محو شدن و از بین رفتن اون میشه که این یکی از اون اقدامات خب وندال اون بازی زمانی دوره صفوی است. از طرف دیگه ما در بیستون از دوره اشکانی نقش برجسته‌ای داریم از بلاش که دقیقا نمیدونیم کدوم بلاشه برای اینکه کتیبه اون پاک شده، ولی خیلی معتقدن احتمالاً بلاش سوم باشه که به صورت منفرد بر روی یک سنگی که در حال انجام مراسم مذهبی است به تصویر کشیده شده که اونم خب متاسفانه به دلیل اون شرایط آب و هوایی جغرافی اونم خیلی دچار فرسایش و آسیب شده. این قسمت هم پرستشگاه پارتی بوده. یه آتشدان بگم، یه آتشدان اینجا هست و یه راه پله هم اینجا. با رفتن در واقع اشکانیان و اومدن ساسانیان باز این منطقه مورد توجه قرار میگیره و ما آثاری رو از دوران ساسانیان در این محوطه میراث جهانی بیستون داریم که برمیگرده به بازی زمانی حکومت خسرو دوم یا خسرو پرویز که در بازی زمانی 590 تا 628 میلادی بر امپراتوری ساسانی حکمرانی کرده. آثاری که از اون دوره به جای مونده یکی دیواره فرهاد تراشه که به این اسم میشناسیم در واقع که این برمیگرده این داستان فرهاد تراش به اون داستان ادبیات و اون حکایت نظامی گنجوی در قرن چهارم. خب دیواره است به طول 200 متر به ارتفاع 37 متر که در دوره ساسانی به احتمال قوی
برای ایجاد یک در واقع نگاره‌هایی از اون دوره یا این که کتیبه‌ای در اونجا در واقع نوشته بشه یا نقل بشه، به هر حال یک اقدامی بسیار عظیم و مهمی رو انجام دادن که میتوان گفت به صورت نیمه کاره مونده. در واقع پروژه های عظیمی رو در دست کار داشتن در دوره ساسانی در اونجا که کاوش‌های باستانشناسی به ما نشون میده که یک بقایایی رو از یک کاخ دوره ساسانی در اینجا داریم که تحت عنوان کاخ ناتمام خسرو ما اینو میشناسیم. از نظر پژوهشگران و باستانشناسانی که در اینجا حفاری کردن، این پروژه به صورت نیمه کاره مونده و شاید دلیل این نیمه کاره بودن ها هم بیشتر برمیگرده به اون نبردهای بسیار سخت و جنگ طلبی های زمان خسرو دوم. خب میدونیم که خسرو دوم شاید تنها شاه ساسانی است که جغرافیای سیاسی دوره هخامنشی رو مجدداً به لحاظ وسعت احیا میکنه. در بنایی که تحت عنوان کاخ ناتمام خسرو هست، از سنگ‌ها و بلوک‌های تراش خورده ایجاد شده که همه اونا از دامنه این کوه بیستون در واقع تراش خوردن، به اونجا انتقال داده شدن و شروع کردن برای ساخت این بنا که خب متاسفانه همونجوری که خدمتتون عرض کردم پروژه نیمه کاره مونده. اما اتفاقی که براش میفته اینه بر دورای بعد به عنوان یک کاروانسرا تحت عنوان کاروانسرای ایلخانی میشناسیم که از این استفاده شده. بقایای آجرها، سفالینه هایی که ازشون به جای مونده نشون میده در دوره اسلامی از این فضای کاخ مانند دوره ساسانی استفاده کردن که خب کاوش‌های باستانشناسی فقط بقایایی از اون رو در واقع نشون داده که شاید بخشش هم برمیگرده به تخریبات بعدی. خب میدونیم در دوره قاجار اصلا روستای بیستون بر روی همین کاخ ناتمام خسرو و این اثر به جای مانده از دوره ساسانی شکل گرفت.